اتغدى يا زهر اتغدى. حضرت یحیی نام تو معجزه کرد بر روان زکریا، سر به راه تو سپرده بیقرار. حضرت یحیی ای که از آدم تا خاتم بر تو إذا صفنت النواس كل من شبه عمى والوزن من شامه صلى عليها عابس بالدرب ظلم الوفن شفوا بالدرب شالوا علم وجوا يا هلا بالزليل ما تعرف انت. اهلا وسهلا.